هیچ کدوم اینا در نمیاد. به نظرم فاجعه بودن و مبتذل، به شدت ناموفق، بدون شخصیت پردازی. ابداً فیلمنامه نداره. بی سواد یا کم سوادن و فیلم عقیمه. نقد یعنی چی؟ اینکه یکی بگه این فیلم افتضاحه یا شاهکاره، آیا اسمش نقده؟ یا نقد یعنی باز کردن مکانیزم‌های فیلم، فهمیدن اینکه چرا کار میکنه یا چرا نه. ما امروز قرار خود نقد رو نقد کنیم، با تمرکز روی سبک جناب مسعود فراستی، روشش، ایرادهاش و اینکه چه اثری روی گفتمان و گفتگوی سینمایی گذاشته. نقد واقعی نظر شخصی خشک و خالی نیست، یک روشه، روشی که باید شامل ادعا باشه، دلیل داشته باشه و شواهدش رو از خود فیلم بیاره. نقد مثل معادله است، ادعا به اضافه دلیل به اضافه شواهد. حالا این شواهد چیا میتونن باشن؟ اولی فرم فیلمه که شامل میزانسن‌ها، دکوپاژ، ریتم و کات‌ها میشه. دومی روایت و درامه، پیرنگ، تعلیق، شخصیت پردازی و منطق علیتی اتفاقات رو شامل میشه. و سومی بیانگری صوتی و تصویریه که طراحی صدا، موسیقی، نور و رنگ زیر مجموعه این قسمت قرار میگیرن. این رو گوشه ذهنتون داشته باشید. من یه ویدیو کامل درباره فیلمبرداری در سینما ساختم که توضیح میده فیلمبردار چه نقشی داره و چطور میتونه حال و هوای یک فیلم رو تغییر بده. این ویدیو توی پلیلیست عناصر سینماییه و لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم، یا میتونید از توی کانال وارد پلیلیست عناصر سینمایی بشید. شاهد چهارم رو میتونیم زمینه فیلم در نظر بگیریم که شامل ژانر فیلم، فرهنگ و سیاست تولیدش و جایگاه اثر در تاریخ سینما میشه. اگه میخواید راجع به ژانرها بیشتر بدونید، میتونید به پلیلیست ژانرهای سینمایی هم سری بزنید که اونجا اولین ویدیو در ارتباط با ساختار ژانر درامه و میتونید اونجا با ویژگی‌های این ژانر بیشتر آشنا بشید. و در پایان شاهد آخرمون جایگاه اثر جدید در کارنامه کارگردانه. بیاین چند تا مثال ملموس رو با هم بررسی بکنیم. توی فیلم ابد و یک روز توالی صحنه‌های خانوادگی با برداشت‌های بلند و بسیار شلوغ همزمان حس استیصال می‌سازه و ریتمی شبیه مستند به داستان میده. این همون جاییه که فرم در خدمت محتوا قرار میگیره. حالا یک نقد سالم به نظر شما چه ویژگی‌هایی داره؟ میتونیم اینجوری تعریفش کنیم: یک، قابل ارجاع باشه، یعنی به یک صحنه یا میزانسن مشخصی اشاره کنه. دوم، سنجش پذیر باشه، بقیه هم بتونن اون رو بررسی کنن. سوم، سازنده باشه، مسیر فهم یا بهبود رو نشون بده. و چهارم، زمینه‌مند باشه، ژانر و شرایط تولید رو در نظر بگیره. بیاین یه مثال دیگر رو با هم بررسی کنیم. توی فیلم متری 6.5 اگه میگیم ریتم پرکشش داره، باید توضیح بدیم که چرا. حالا دلیل: کات‌های کوتاه در تعقیب‌ها، صدای محیط پلیسی و قاب‌بندی تنگ سلول‌ها. این میشه نقد دقیق، نه صرفاً نظر شخصی. برای اینکه بهتر متوجهش بشیم، باید وارد جزئیات بشیم. نقد درست باید به جنبه‌های مختلف فیلم نگاه کنه، مثل فیلمنامه، اینکه قصه چطور داره روایت میشه، بازیگری، که آیا بازیگر تونسته شخصیت رو زنده کنه، و رنگ و نور و تصویر، که فیلم چطور با دوربین و نورپردازی داره حس ایجاد میکنه. یه مثال روشن اینه که فراستی معمولاً وقتی از فیلمی خوشش نمیاد خیلی سریع میگه مزخرفه، کثیفه، مستهجنه، اصلاً فیلم نیست، ما قبل نقده. این نوع حرف زدن بیشتر احساسیه و توضیح نمیده چرا فیلم مشکل داره، در حالی که یک منتقد حرفه‌ای باید دقیق بگه ایراد کجاست. آیا شخصیت‌ها درست پرداخت نشده؟ آیا ریتم فیلم کند بوده؟ آیا ژانر فیلم درست رعایت نشده؟ یا از این قبیل سوال. برای اینکه بتونیم دقیق‌تر موضوع جناب فراستی رو بررسی کنیم، باید وارد سبک اجراش بشیم که 3 عنصر اصلی داره. سبک اجرای تلویزیون محورش قاطع، برشی و شعار محوره. اولین گزینش مطلق گراییه، یعنی دوگانه شاهکار یا فاجعه، و هیچ چیزی رو بین شاهکار و فاجعه قبول نداره و بدون میانه است. هیچ چیز خاکستری وجود نداره. فیلم یا سیاهه یا سفیده. دوم، خلاف
رافع جهت بودن عمدیه. همیشه در موضع مخالف جریان غالب ایستادن برای جلب توجه. و سوم، زبان تند و گاهی خارج از عرفه. استفاده از واژه‌های زشت یا تحقیرآمیز برای وایرال شدن و ایجاد نارضایتی. این روش توی برنامه‌های تلویزیونی جواب میده. سریع واکنش میگیره، بحث داغ درست میکنه و کلیپ وایرال تولید میشه. اما مشکلش اینجاست که بیشتر از این که گفتگوی سینمایی بسازه، جنجال و دو قطبی ایجاد میکنه. مثال روشنش رو همین چند هفته پیش داشتیم وقتی درباره فیلم پیرپسر به کارگردانی اکتای براهنی حرف زد. خیلی ها فیلم رو به خاطر نگاه متفاوتش به تنهایی و روابط انسانی تحسین کرده بودن، اما فراستی با زبانی گزنده کل فیلم رو زیر سوال برد. نه تحلیلی از شخصیت پردازی آورد، نه درباره فرم و روایت توضیحی داد، فقط حکم داد. این همون مطلق گرایی و خلاف جهت بودنه که بیشتر به چشم میاد تا فهم سینمایی. یا تصور کنید فیلمی مثل قهرمان یا درباره الی. نقد مطلق گرا سریع برچسب بی قصه یا سرهمبندی بهش میزنه، در صورتی که نقد تحلیلی میره سراغ همون شواهدی که اول ویدیو با هم صحبت کردیم. منطق تصمیم‌های شخصیت‌ها چی بوده؟ اطلاعات دهی چرا قطره‌ای اتفاق میفته؟ و میزانسن‌های چند لایه چه کاربردی دارن؟ ایراد اصلی این سبک اینه که حکم داده میشه بدون اینکه فرایند تحلیل نشون داده بشه و چند مشکل عمده داره که با هم بررسیشون میکنیم. اولیش بیچارچوبی تحلیله. به جای ارجاع دقیق به میزانسن یا دکوپاژ یا هر چیز دیگری در اثر سینمایی، فقط نتیجه کلی داده میشه. دوم، دوگانه سازی جعلیه. یا قصه باید کلاسیک باشه یا فلان باشه یا فاجعه است، در حالی که فرم‌های روایی طیف دارن و مطلق نیستن. مشکل سوم بی‌توجهی به زمینه است. ژانر و شرایط تولید توقع ما رو تنظیم میکنه. یه فیلم مستقل با یک فیلم بلاکباستری کاملا متفاوته و نباید اینها رو با هم مقایسه کرد. و در آخر چهارمین مشکل جایگزینی گفتگو با جنجاله. زبان تحقیرآمیز مخاطب رو دو قطبی میکنه. درسته که کلی کامنت میسازه، اما فهم رو جلو نمیبره. مثال دقیق تری رو بررسی کنیم. توی فیلم جدایی نادر از سیمین اگر کسی بگه فیلم دیالوگ محوره، نقد تحلیلی جواب میده که حرکت نرم دوربین، کلوزآپ‌های اخلاقی و قطع‌های نامحسوسه که تعلیق رو نگه میداره. این یعنی فرم همدست درامه و مکانیزم داره کار میکنه. این دوتا نقد رو با هم مقایسه بکنید. یکی میگه این فیلم کند پیش میره و در مقابل نقد دیگه میگه کندی عمدی پلان‌های بلند فشار اخلاقی رو تشدید میکنه. نمونش سکانسی که مکس های کنترل شده و دیالوگ های همپوشان فضا رو ملتهب میکنن. این مقایسه فرق نقد با تخریب و جنجال رو واضح میکنه. حالا نسخه بهتر چی میتونه باشه؟ قطعاً که نقد نباید بیدندون باشه، میتونه قاطع باشه، اما همراه با روش ادعا کنه ولی شواهد رو بیاره. زبان تند رو با احترام عوض کنه. نقد سخت میتونه مؤدب هم باشه، مخالف جریان باشه، اما براش دلیل داشته باشه، نه صرفاً برای وایرال شدن. برای نقد یک فرمول ساده بین المللی وجود داره به نام راسو. آر از کلمه رفرنس گرفته شده، یعنی ارجاع دقیق باید داشته باشه. A از آرگومنت، یعنی استدلال روشن باید بیاره، و S از استراکچر که باید ساختار منظمی رو تعریف کنه، و در نهایت O از آوتکام گرفته شده، خروجی که برای مخاطب فهم و یادگیری ایجاد کنه. یه مثال دیگه با همین روش نقد بزنیم. توی فیلم شنای پروانه اگه بگیم ملودرام با رگه های نوار جنایی جواب داده، باید براش ارجاع بیاریم و استدلال روشن داشته باشیم. در جوابش میتونیم بگیم حرکت دوربین روی دست در لوکیشن های تنگ و تضاد نورهای سرد و گرم در سکانس های کلیدی. این نقد هم با ارجاع بوده، هم استدلالش واضحه، هم ساختار داره و هم خروجیش باعث فهم مخاطب میشه. این نقد هم جذابه، هم مفیده و هم آموزنده است.
جمع‌بندی این که روش فراستی برای تلویزیون هیجان میسازه، اما برای رشد گفتمان و گفتگوی سینمایی اصلاً کافی نیست، چون تحلیل رو قربانی حکم‌های مطلق و جنجالی میکنه. نقد خوب باید با شواهد حرف بزنه و پل بسازه برای پیشرفت، نه اینکه سد و دیوار بسازه. حالا دیگه انتخاب با شماست. نقد تند و بی‌پرده یا نقد تحلیلی و مستند. توی کامنت ها بنویسید و مثال بزنید از فیلم های ایرانی که واقعاً غیر منصفانه نقد شدن یا شاید به درستی ازشون دفاع شده. اگر این ویدیو مورد پسندتون بود ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو کامنت کنید و ممنون میشم که کانال سینمالوژی رو سابسکرایب کنید تا با هم موضوعات بیشتری از سینمای ایران و سینمای جهان رو بررسی کنیم. ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.